سلام به همه. سلام و شب بخیر. اینم به درخواست خیلی برای لایو خونمون نه، ولی یکی از جاهایی که یکی از محلهای کارمه. چه خبر؟ سلام به روی ماهتون. سلام بچه کم بیاین روبروی درمانگاه آزادی. آره قبلا آره. یاشار بچه خوبه، یاشار خوبه، میاد همین امروز فردا، امروز که دیگه فردا پس فردا. سلام دکتر. بذارید شلوغ شه، بذارید. آقا یاشار خوبه به خدا. آقا استوری باش گذاشتم دیگه، چه خبری بهتون بدم؟ خود دیگه چی بگم، چه جوری بگم؟ یاشار خوبه. تو رو خدا از یاشار خبر بدید. یاشار خود استوری باش گذاشتیم دیگه، چیکار کنیم؟ اینه که زمانی که ما نبودیم و دسترسی نه به پیجمون داشتیم نه به اینترنت داشتیم، یه سری صحبت‌هایی شده بود و بچه شما خودتون که شاهد بودید. من یه عرض ادبی کنم خدمت الناس خانم. خیلی خوش اومدی. آره، من هیچ وقت با بی احترامی در مورد کسی صحبت نکردم، حتی اگر مشکلی هم داشتم. اینجوری بوده که گفتم من یه مشکلی با یه بنده خدایی دارم که خودش میدونه منم میدونم، به همین دلیل یا آنفالو کردم یا اون منو آنفالو کرده، یا اینکه دلیلشو گفتم. یعنی ترسی نداشتم. اگه میترسیدم که ایران نمیموندم، پس از کسی نمیترسم. یعنی این دیگه آخرین مرحله است. اگر میترسیدم خب میرفتم تو همون کشورهای اطراف و زبونمو تا 3 متر درازتر میکردم و حالا صحبت میکردم. آیدا خانم هم سلام عرض کن. موضوعی که پیش اومد زمانی که من نبودم، گوشیم نبود، پیجم نبود، دسترسی به اینترنت نداشتم، یه دوست عزیزی اومد. حالا فکر کردن که دیگه به قولی ما دیگه برگشتی تو کارمون نیست. حالا نمیدونم چه فکری داشتن، این بوده نبوده قضاوت نمیکنم. من توهینی هیچ وقت نکردم بچه. من به هیچ شخصی تا الان توهین نکردم. سلام آیدا خانم. اما خب وقتی که نبودم دیدم که مهیار عزیز، اینم حالا میتونید براش بفرستید، هر کسی اگه از طرفدارانش اینجاست. مهیار همین چند روز پیشم باهاش صحبت کردم اتفاقا، ولی خب چون توی فضای مجازی گفته همینجا بهش میگم. اومد یه صفتی به من زد، با یه صفتی به من صحبت کرد. حالا من حرفم باهاش اینه، باید دلیل اون صفت رو بگی که فردین به این دلیل این صفتی که من بهش گفتم به این دلیله. هر مدرکی هم که داره اوکی، میتونی برای علیه من پخش کنه، هر چیزی که هستی چه اشکالی نداره، من هم این اجازه رو میدم. توضیحی که ازش میخوام خیلی محترمانه که اون صحبتی که کرده بیاد بگه که به این دلیل من به فردین این حرف رو زدم، چون حداقل 30 جا تگم کرده. همین. اگر که میگه من آنفالوش کردم به خاطر یلدا خانم، که خودش دلیل آنفالو رو میدونه، اگر دوست داره من دلیل آنفالو کردن رو بگم. یه چیزی بوده بین من و خودش. اگر هم دوست نداره که باید بیاد در مورد اون صفتی که به من گفته توضیح بده. همین. نه توهینی است نه بی احترامی است. مورد بعدی اینا رو میگم، اگر کسی خواست رکورد کنه بذاره چون خیلی مهمه. مورد بعدی، امیدوارم کسی از بچه‌ها هر جایگاهی که پیش من داره، دوستی هست، عزیزی هست، به من نگه که به خاطر شخص من با شخص دیگه ای نباید صحبت کنم، چون من از اون شخص بدم. چون من هیچ وقت این توقع رو از کسی نداشتم. یعنی اینجوری نبوده که من اگه با یکی مشکل دارم برم به دوستش بگم، به کسی که نزدیکشه بگم تو من به خاطر من نباید با اون صحبت کنم. اینو امیدوارم دیگه نشنوم از کسی، چون که واقعا الان توی شرایطی هم که دیگه رحم و مروتی نداره. مورد بعدی در مورد شرایطی که برای ما پیش اومد، من بازم همینجا اعلام میکنم امیدوارم کسی از ایران نره برنامه عشق ابدی. دیگه خودتون متوجه شدید، فهمیدید این برنامه‌ای که اگر کسی داره از ایران میره و فکر میکنه برمیگرده و خیلی خوش و خرم همه چیز تموم میشه، باید بهش بگم که بدترین روزهای زندگیت پیش روته. اگر کسی داره اینو میبینه از کسایی که الان رفتن یا کسایی که قصد دارن برن، حالا برای هر فصلی هر سیزنی، باید بگم که اگر فکر کردی که میری و برمیگردی و خوش و خرم ادامه میدی، نه، از این خبرها نیست. بدترین نوع تنبیه در انتظارت. مورد بعدی، بچه من نمیتونم در مورد شخصیت کسی نظر بدم که اصلا در جایگاهی نیستم در مورد شخصیت کسی. من دوستان مشخصن. من بچه خیلی
شرایط بخیمی داشته. همین الان هم داریم، چیزی تموم نشده، فقط منتظریم تا موقعش برسه. خب حالا بریم دنبال چیزای فان. بعد از خیلی از مدت ها نبودیم، ببینیم فان چه حاشیه‌ای میندازین وسط. پشیمون. ببینین واقعا یه موضوعی که میخوام بهت بگم، من خودم حاضرم این اتفاقاتی که الان تو ایران برام افتاده رو چندین برابرش رو واقعا بیشتر واقعا چیز میکردم، یعنی تجربه میکردم، ولی فصل 1 حداقل شرکت میکردم. فصل 2 از نظر من فوق العاده بی محتوا و از همه بابت بی لبله. الان میتونی از کشور خارج؟ قطعا نه. این چه سوالی هست؟ یاشار هم بچه‌ها هستش. بچه‌ها یاشار بیرونه، هیچ اتفاق براش نیفتاده. تو این برنامه میشه عشق پیدا کرد؟ بعید میدونم. برای چربی شکم شما نباید غذا بخورید. هیچ خانم ایران نیست بچه‌ها، از بچه‌های عشق ابدی جیگرشون نداره ایران باشه. بچه‌ها من جواب مهیار رو ندادم. مهیار باید توضیح بده که چرا وقتی من نیستم دستم کوتاهه میاد تویین. من تویینی تا حالا به مهیار شما دیدید که من هیچ حرف زشتی به مهیار نزدم. یه جا گفتم به یه دلیلی که بین من و خودشه بنده آنفالو میکنم، که هم من نه برای اون رفیق خوبی ام، نه اون دیگه برای من توی دایره ارتباطی منه. عزیز دلم اومد توی لایو. آقا فردین عزیز، آقا دلتنگت بودیم. حمایت باعث به فریب، اصلا ربطی به حمایت نداره. من کسی که به عنوان دوست قبول کردم مگه رفیق منه؟ چرا باید؟ صدا کمه، من بلندتر صحبت کنم. صدای بارونم هست دیگه. حالا من چیزشو نمیتونم جزئیاتشو براتون بگم بچه‌ها که حالا چرا بچم. به هر حال اعلام جرم شده و من موظف بودم جوابگو باشم. صدای بارونه. دوستمون ذهنش به هر چیزی میره جزو چیزی که درسته. صدای سبزی خورد کردن. هنوز اصلا من بچه‌ها کلا به برنامه تموم شده. هیچ چیزی به هیچ کس ندارم. شیاد هست چی میگن دوستمون؟ مازندرانم بالا، خیلی دوست دارم بیام. تازه اصلا از زندگیم تازه فکر کنم از فردا رو ریتم نرمالش رو بگیره و قطعا یه سفر دارم به تهران آخر هفته، یعنی شمال، حالا تهران کرج. بله من بچه‌ها یکی از محلهای کارم اونجاست. من راجع به فصل 3 اطلاعی ندارم. نظر لطفتونه، نظر لطف همتونه. آدمایی که باشون الان ارتباط دارم آدمای خوبه. رابطه عسل و معین واقعی 100%. باران عزیزم، اهوازم اهوازم واقعا دوست دارم. قرار بود قبل از این ماجرا بیام که دیگه نشد. شمال حتما شمال جزء برنامه‌های اصلیمه. قشم جنوب باید بریم. لایو وحشتناکمون رو گفتیم، شما نبودید. حتی وحشتناک از بابت خودم بعد از مدت. من نوکرتونم. من واقعا با دست پدر و مادرم معذرت بخوام بابت اون 1 ماهی که تحمل کردن. خیلی ماه پر استرسی بود، مثلا هفته اولش و هفته آخرش و آخرین، یعنی دادگاه که نه، روز چهارشنبه که دادگاهم شروع میشه دیگه شروع بشه تا ببینیم چی میشه. با پسرای برنامه‌ام بله با 2-3 نفر در ارتباطم. من برای فصل 4 من تو گور 7 جد آبادم بخندم. مثلا چیزی که به عشق مربوط باشه من دیگه نزدیکش هم نمیرم دیگه. توبه. فصل 4 شمال هم حتما میایم. خواستیم بریم خارج از ایران، متاسفانه فعلا ممنوع خروجی، نمیتونیم بریم. واقعا شمال بهشته، واقعا بچه‌ها شمال بهشته. بچه‌ها من با نازنین مشکلی ندارم، اتفاقا نازنین خانم یعنی از نظر من خیلی خانم قویه، خیلی دختری. الانم رفته چقدر قشنگ واقعا دنبال هدفاش، دنبال کاراش. اون روز دیدم یه اجرا داشت، خیلی واقعا بهش تبریک میگم. نظرم من راجع به کسی دیگه نظر نمیدم بچه‌ها. هر کسی هر کاری کرده. شما میتونید
راجع بهشون قضاوت کنید. اون نظر شماست. آقا رضای گل، مخلصتم. من راجع به فصل 4 بچه‌ها نه چیزی بهم گفتن، نه اگرم بگن قبول میکنم. اگر هزاران میلیارد تومنم بهم بدن دیگه قبول نمیکنم. من خاک پاتونم. جواب سوال بفرمایید حسن جان، من متوجه نشدم. سلام به روی ماهتون. راجع به شما، حالا خانم قشنگی میگن که خانم زیبایی هستی. اصلا چه ربطی کسی راجع به برنامه این دوستمون، من میندازمش بیرون چون اصلا حوصله‌شو ندارم. چون فیکه. آدمی که فیک رو با بندازی بیرون. سلام خانم بیدار. بچه‌ها راجع به اینکه چی جرمه چی جرم نیست، نه من قاضی ام نه بازپرسم. هر چیزی که تو اینترنت میمونی درسته. من نمیتونم یه سری چیزایی رو بگم. من نمیدونم یلا خانم چی گفته. ایشون گفتن به نظرم سخت نگیر به خودت، شاید دوران سختی گذروندی، تاثیر آخه اصلا اینا چیزا رو توضیح ندم بهتره. سلام به روی ماهتون، سلام به روی ماهتون خانم بیدار. دایرکت رو بچه‌ها یه چیزی من بگم. من اینو از اولش گفتم که من میخوام یه سری استوریای حمایتی بذارم هر روز، چون تنها کاری که دستم برمیاد. اصلا این به قولی وقتی یه سفره خدا برای آدم پهن میکنه خوبه که همه استفاده کنن. اما ببخشید اینو میگم، اینکه مثلا طرف میاد به من میگه که سلام من 100 میلیون برای لایو خونم نیاز دارم. چی بگم دیگه. پیجا رو هم بر اساس دیگه اولویت بچه‌ها من میذارم دیگه. حالا هر روز هر نوبت هر کسی باشه به حال نوبت همه میشه. اینم نباشه که بنده خدا طلا فروشی دارم میان میگن ما رو بذار استوری. من خاک پاتونم خانم اسکارف بنی، درست اگه اشتباه نگفته باشم. خب بذارید من بخونم. با روژان بله دوستم شما لطف دارید با بچه‌ها میذارم. اتفاقا قرار بود امشب با معین بذارم، شاید هم بیادش. بچه‌ها من نمیتونم پیج بلاگری بذارم. خب این اصلا نمیتونم، این اصلا خلاف مقررات هیته منه. من تعهد دادم من کسی رو نمیتونم بلاگر کنم. بنده خدا عزیزانی هستن میان میگن که ما بلاگری ما رو بذار. من که نمیتونم شما رو بلاگر کنم. آنلاین شاپ کار خدماتی یه حرفه‌ای. ایشون گفتن فرد این موهاتو عوض کن فید بزن. هیچ وقت همچین کاری رو نمیکنم. نظر شماست. اصلا این کارا رو نکردم و نمیکنم. نمیگم فید بده، مدل من نیست، انجام نمیدم. از یاشار بعد یاشار هر روز با همین که دیگه. بوشهرم به خدا یکی از هدفام اینه که حداقل شاید آخر هفتم حتی، یعنی اگه تهران نرفتم قطعا میرم بوشهر. بچا پیج من تازه دیشب بهم دادم. چی میگین؟ یاشار رو خب گذاشتم استوری. والا چشم نظر لطفتونه. من خاک پاتونم، وظیفه‌ام بوده. شما نظرت محترم، قربونت برم. شغلم هم بچه‌ها من شرکت پخش مکمل دارم. اگر توی برنامه بودم توهین هر کسی رو به هر خانومی میدادم قطعا توی ثانیه واکنش نشون میدادم. اصلا دست خودم نیست، نه تو اون برنامه. من هر جایی باشم این حرکت رو انجام میدم. کاری هم ندارم کی هست کی نیست، اصلا برادرم باشه. کسی که باید موامو تایید کنه تایید کرد. مثل که در حال اجراست. من نمیدونم، اصلا خبری ندارم. دانیال عزیز خداحافظ شما. عمودنی جواب یه سوالایی رو نمیدم. دوست مثل خودم زیاد. برید معینو بیارید. آره آقا رضا برو معینو بیار. من بچه‌ها فقط میگم داخل برنامه نرید. همین. کجای شیرازم؟ کجا دوست داری شما؟ روژان همچین چیزی نگفت. راجب اتفاقا اصلا راجب با آقایون همچین چیزی نگفت. بله برمیگرده. نه فعلا نه. سورپرایز معینه.
با کدومی که از من با اکثر بچه‌ها ارتباط کم و بیش داشتم. حالا با 2-3 نفر خیلی بیشتر که همون 2-3 نفر منم کمشون کردم. الان شاید کلا دوست دارم با 2-3 نفر ارتباط داشته باشم. عزیزم شما اشتباه شنیدی. روژن خانم هم چیزی رو در مورد خانومی گفت، در مورد آقا نگفت. این دوست عزیزمون کشتکارم همچی چیزی نیست. مثلا اینا بچه‌ها اصلا به حرفاشون توجه نکنید. اینا تو هوا حرف میزنن. من نوکرتم آقا مصطفی. دبی هم دوست دارم برم، فعلا نمیتونم برم. عزیز دلین ممنون. هر کسی یه نظری داره. اصلا چیزایی که شما میگین رو نشنیدم. نمیدونم. بله ایرانم. دوربین بیاد بالاتر. عرض کردم دبی دوست دارم برم، نمیتونم برم. استاد بندازمش بیرون. روزه نگرفتم برام. اینم شما چی میگید جواب بدم. بپرسید تا جواب بدم. صدا ضعیفه، چشم بلندتر صحبت میگن چرا میگید عشق ابدی نریم؟ خب برید. این دوست من شیرازی، خیلی خانومه، خدا حفظش کنه. شما لطف داری. ما اینم قراره برسه، حالا بیاد کارش انجام بده. اومده روژان عزیز، علی رو شرکت کننده جدید. من بچه با شخصیتی، بچه گلیه. چیزی که من میشناسمش. احسان خیلی نگرانتون بود. بله احسان لطف داره، خیلی به من لطف داشت احسان. این مدت واقعا ممنونشم. ان شاءالله هیچ وقت بد نبینه. تا هر وقت که صلاح بدونن. نمیدونم، دست من که نیست که. من نوکرتم. من خاک پاتونم خانم فرو. چه چیزی سربسته حرف زدم؟ من نمیدونم شما چی میخوای بدونی. چیزایی که شما میخوای بدونی رو نمیتونم بگم. نمیدونم شما چی پرسیدی که من نگفتم. قربونت برم. شما بعضیاتون خیلی چیزای جزئیات یه چیزایی رو میخواید که نمیشه گفت. نمیشه گفت چی بد؟ من شما قرار از هر چیزی خبر داشته باشی. قربونت برم. تا یه حدی که اوکی باشه میتونم بگم. داداشم شما میتونی مثلا من همین الان قربونت برم مثلا اشکالی نداره که، دعوا نداریم. قربونت برم. بفرمایید. خوش اومدید. تعارف نداریم که. چی آفرین؟ این من نفهمیدم. بفرمایید تا من بهتون بگم. من کارت بانکی هم ندارم. درسته که احسان درو بوده و سیاست داشته. من ندیدم ازش. من ندیدم. شخص من ندید. بله اهوازم میام. چشم. نه نیستم. من کلا با 2-3 نفر بیشتر ارتباط ندارم. ارتباطم نخواهم داشت. یاشارم خونه است الان، حالش هم خوبه، عالیه. دوستمون انگلیسی نوشتم، من زبانم تهران. چشم. با کدوماشون اینو بچه‌ها دوست ندارم. یه اتفاقاتی افتاده که دوست ندارم الان اسم شخصی رو بیارم، ولی یه سری ارتباطایی رو میخوام قطع کنم. سپیدم دوستمه. بله. سجاد امیدی بچه گلیه. از نظر من بچه با معرفتیه. من ارتباطم باهاش اوکیه. آقا سلطان فرشاد با معرفت، با مرام. بچه‌ها یه چیز جالب که میخوام بهتون بگم. من واقعا میگم خیلیه که مثلا یه نفری که مال یه سیزن دیگه است، یه فصل دیگه است، فقط مرام معرفت داشته باشه که راهنماییت کنه، اوکی باشه، کمکت کنه. و واقعا مرام معرفت که میگن همینه دیگه. و واقعا فرشاد با اختلاف، با مرام، با معرفت همه چی تموم. ان شاءالله هیچ وقت بد نبینه. ان شاءالله هیچ وقت دلش بد نداشته باشی. قربونت برم تاج سر. ان شاءالله که همیشه بخندی فرشاد، حقته. یاشارم بچه‌ها میاد، به خدا میاد.
ممنون، متشکر. بچه‌ها یه صحبتی که میخوام بکنم، خوب یادم اومد، فرشاد عزیز که اومد یادم اومد این که واقعا 2-3 نفر از بچهای فصل 1 چقدر مرا و معرفت داشتن. مثلا قربونت برم فرشاد، ان شاءالله دوست داریم. چقدر بچهای فصل 1 2-3 تاشون مرا و معرفت داشتن و پیگیرمون بودن. سیاوش، علی، فرشاد. اصلا فرشاد سنگ تموم گذاشت. دوست ندارم خیلی بازش کنم ولی واقعا کارش درسته. فرشاد گله. خب بچه‌ها ما بریم. اگر ما این اوکی شد میایم باز دوباره که انشالله. فقط اومدم یه عرض ادبی بکنم و برم. دوستتون دارم آقا، انشالله هیچ کدومتون بد نبینید، جایی بد ندید، اتفاقات بدی هم براتون نیفته. خیلی مخلصتونم. لایو هم سیوش میکنم و انشالله که بهترینا براتون پیش بیاد. ما این اگر اومد برمیگردم.